اگر من بخت می بودم تو را خوشبخت می کردم. به دامان تو افتاده تو را بر تخت می کردم. اگر من عشق می بودم تو را عاشق همی کردم. به قرن دل پیافکنده تو را صادق می کردم. اگر من شعر می بودم تو را شاعر می کردم. به الفاظ تو بنشسته تو را مایل می کردم. اگر من شانه می بودم سر تو شانه می کردم. به طور موی تو خود را همه پروانه می کردم. اگر من ماه می بودم تو را استاره می کردم. کنار خانه می کردم تو را نظاره می کردم. نمی رفتم ز جسم تو اگر من جان می بودم. همیشه با تو می ماندم تو را جاوید می کردم. اگر من